وقت شما بخیر. مدل سازی که امروز راجبش صحبت میکنیم یک نمونه سد وزنی بتونی هست که در زلزله 1367 کوینا در واقعیت آسیب دید در اثر زلزله 6.5 ریشتری و دچار ترک خوردگی در این قسمت از سد شد. بنابراین از سدهایی هستش که توی مدل سازی ها بسیار مورد توجه قرار میگیره برای بررسی و چک کردن شرایط این نوع سد وزنی. برای مدل سازی این سد توی آباکوس ما از روش دو بودی پلنر و دفورمیبل استفاده میکنیم. همونطور که میبینین توی این نوع مدل سازی مقطع با مختصات دقیق، اندازه دقیق و به نحوی این که مثل اتوکد مدل سازی میشه با مختصات تا همه چیز دقیق و با اندازه واقعی خودش مدل سازی بشه، هم برای سد هم برای مخزن که در واقع همون آب پشت سد هستش. در زمینه اینی که این به قول معروف مدل سازی از این چه روشی استفاده بشه برای تحلیلش، با توجه به اینه که نمیشه هم از تحلیل استاتیکی و هم از تحلیل دینامیکی اکسپلیسیت همزمان استفاده کرد، از روش دینامیک اکسپلیسیت سریع استفاده میشه و اول در یک بازه زمانی کوتاه مثلا 4 ثانیه‌ای ما بار وزن و مشخصات سازه‌ای سد رو در نظر میگیریم و بعد در ادامه همون تحلیل زلزله رو از 1 ثانیه‌ای به بعد به سازه اعمال میکنیم و در این فاصله هم یک زمان 1 ثانیه‌ای بین بار استاتیکی و اون بار زلزله دینامیکی که وارد میشه به سازه در نظر میگیریم که سازه تحت بارگذاری استاتیکی خودش قرار گرفته باشه توی تحلیل دینامیکی سریع و از این روش کار رو انجام میدیم و پیش میریم. بعد از اینکه مدل سازی از همین روش دو بعدی که خدمتتون عرض کردم انجام شد برای معرفی مصالح بتون، با توجه به اینه که هدف توی این سد به خصوص که در اثر ترک‌هایی که داشته دچار تخریب شده این هستش که مقاومت فشاری بتون رو در زمینه ترک خوردگی در حد بالایی در نظر میگیریم و بیشتر روی مقاومت کششی بتون و ترک‌هایی که در اثر اون به وجود میاد تمرکز داریم و همینطور مدل سازی آب هم که توی مخزن انجام میدیم. همونطور که میبینیم مدل سازی بتون به این نحو انجام شده که دانسیته بتون و خواص الاستیکش که بر حسب پاسکال هست و ضریب پواسون معرفی میشه. این مشخصات پلاستیسیته برای ضریب اثر ترک خوردگی بتون هستش که توی پلاستیسیته و این حالت فشاری که مقدار 5 مگاپاسکال در نظر گرفته میشه و در حالت فشاری عدد بالایی هست. برای این هستش که ما بیشتر توی زمینه کششی میخوایم به قول معروف وضعیت ترک خوردگی بررسی بکنیم. این اطلاعات همه از مقاله‌ای که به هر حال شما به عنوان بیس کارتون استفاده میکنین استخراج پذیر هست، حالا چه به صورت نمودار و چه به صورت جدول اگر باشه. این ییلد استرس بر اساس دیسپلیسمنت و همینطور توی ساب آپشن دمیج این رو هم وارد میکنیم. همونطور که میبینین اعداد به این صورت توی این جدول بر اساس پارامتر خرابی این در زمین کشش و تنش کششی که به این قسمت از سد وارد میشه در نظر گرفته میشه. در ادامه برای مدل سازی وضعیت آب مخزن هم همونطور که میبینین آکوستیک مدیوم و دانسیته آب وارد میکنیم که این مشخصاتی هستش که باید در نظر بگیریم برای مدول بال که مربوط آب هست که پشت سد قرار میگیره. اسمبلی حالا از 2 قسمت تشکیل شده که مخزن هست و سد وزنی که با این مشخصات هندسی و همینطور مشخصات مساله معرفی کردیم.
در زمینه استپ همونطور که عرض کردم با توجه به اینه که ما بارگذاری استاتیکی اولی و یه بار زلزله کوینا که 10 ثانیه هست در نظر میگیریم، فرض میکنیم که 4 ثانیه اول بارگذاری استاتیکی وزن صد و اینها اعمال میشه و مثلا 3 ثانیه اول این اتفاق میفته، 1 ثانیه مدل سازی با همون وزن باقی میمونه و از ثانیه 4 به بعد تا ثانیه 14 این زلزله 10 ثانیه‌ای به این صد اعمال میشه که از روش دینامیک اکسپلیسیت یا روش دینامیکی سریع استفاده میکنیم و مشخصات اون هم به همین نحو که میبینید توی قسمت استپ وارد میشه. برای بارگذاری ها و اینتراکشن ها همونطور که میبینین یه بار دینامیکی زلزله داریم، بار وزنی داریم، بار هیدرو استاتیکی و یا هیدرودینامیکی زلزله که روی آب مخزن تأثیر میگذاره و آسیب و فشاری که به قسمت بالا دست سد وارد میکنه. هدف این هستش که با در نظر گرفتن جابجایی در تاج و همینطور ضریب خرابی وضعیت این سد بعد از این بارگذاری استاتیکی و بارگذاری ناشی از زلزله که به این سازه آسیب زده در واقعیت بررسی بشه. همونطور که میبینین وضعیت قرارگیری نیروها و بارگذاری ها تو این عکس مشخص هست. مشبندی هم با توجه به اینی که میدونیم که این سد دچار آسیب هست، در این حد از به قول معروف دقت کفایت میکنه برای اون و اگر حالا بخوایم در ماژول جواب ها رو چک بکنیم همونطور که میبینین آسیبی که به قسمت این سد از ناحیه بالادستی و تاج وارد شده مشخص است. حالا اگر قسمت دمیج رو میخوایم چک بکنیم همونطور که میبینید قسمت های قرمز رنگ قسمت هایی هستن که توی این سد در واقعیت دچار آسیب شدن و توی مدل سازی هم میتونیم اینو ملاحظه بکنیم. این توضیحات کلی بود راجع به این نوع از مدل سازی ها که مربوط به سدهای وزنی هست و اعمال زلزله اونها و امیدوارم که مورد استفادهتون قرار گرفته باشه. قربان شما، فعلا خدا نگهدار.